خب امروز اومدیم یه هواپیما درست بکنیم. خب لگو هامون کم کم میخوان شروع به حرف زدن بکنن. اومدیم یه هواپیما میخوایم درست کنیم. یه هواپیما درست کنیم. بعد میان من افش کنم. واو چه هواپیمای قشنگی. بعد میان از این یه دونه برمی‌داریم و میزنیم به اینجا. اینم از ببینم یه هواپیما سرباز میتونه سوار بشه. سوارش کن.